به نام خدا سلام و شب بخیر عرض می‌کنم حضور همه شما بینندگان عزیز و ارجمند علاقه‌مندان به برنامه گزارش ورزشی. یه موقع این ضربه ایستاد توی دروازه پیکه حساب کارو 1-0 می‌کنه به نفع بارسلونا. سومین کورنر براشون گل به همراه داد جرارد پیکه. موقع بازی کنه رئال مادرید. مارسلو عالی توپو داره جلو میبره. مارسلو موقعیت این ضربه توپ میاد به دهانه دروازه و توی دروازه کریم بنزما حساب کارو 1-1 مساوی میکنه و کریم بنزما گل میزنه که هر وقت گل زده رئال نباخته. موقع بازی کنه رئال مادرید خسته میبره به سمت راست سمت بلند روی دروازه استاپ سینه و این توپ که دیگه توی دروازه قرار میگیره دیگه تمومه. گل دوم این تیم رئال مادرید توسط کریس رونالدو زده میشه.